سلام، یه ویدیو دیگه از دوره آموزش رویا سئو محلی هستم و بریم سراغ ویدیو. توی جلسه قبلی در مورد کلمات کلیدی صحبت کردیم که اصلا کلمات کلیدی چی هستن و چجوری باید طبقه‌بندیشون کنیم و از هم دیگه تشخیصشون بدیم. اصلا به چه چیزی میگیم کلمه کلیدی؟ اما توی این ویدیو می‌خوایم ببینیم کلمه کلیدی باید از کجا پیدا کنیم. اصلا تحقیق کلمات کلیدی توی سئو یعنی چی؟ بریم با هم اینو یادش بگیریم. تحقیق کلمات کلیدی فراینده، نه صرفاً یک کار انجام دادن که سایت رو باز کنید و تحقیق کلمات کلیدی انجام بدید نیست. تحقیق کلمات کلیدی یه فراینده برای شناسایی کردن علاقه کاربرا. در اصل ما میایم تجزیه تحلیل میکنیم جستجوی کاربرا رو، کلماتی که بیشتر جستجو میکنن، عباراتی که کاربرهای بیشتری بهش علاقه دارن و برای هر کدوم از کلمات کلیدی که تصمیم گرفتیم یا پیدا کردیم میایم یک سری آنالیز انجام میدیم که انتهای فرایند تحقیق کلمات کلیدی ممکن اصلا به این نتیجه برسیم که اون کلمات کلیدی که توی قدم اول انتخاب کردیم اصلا مناسب فعالیت ما نیستن، یا واو چقدر مناسب فعالیت ما هستن. اما این همه کلمات کلیدی دیگه هم وجود داره که میتونه هر کدوم از اینا تجزیه تحلیل جدیدی روش انجام بشه. پس تحقیق کلمات کلیدی اینجوری بهتون بگم، شما میرید چند تا عبارت اصلی رو که توی جلسه قبل گفتم باید از کارفرماتون بگیرید یا اگر خودتون کارفرما هستید باید تشخیص بدین، میاد اینا رو جمع‌آوری میکنید، هر کدومشون رو کیورد ریسرچ تحقیق کلمات کلیدی روش انجام میدین و علاوه بر اینکه خود اینا تجزیه تحلیل میشن، چند تا سرچ دارن، سختی کردنشون چجوریه، چقدر رقبا کار کردن، فلان و فلان اینا که جلوتر صحبت میکنیم. و گفتم علاوه بر اینا میایید شما عبارات نزدیک به اینا رو هم پیدا میکنید. یهو مثلا از 5 تا کلمه کلیدی میرسید به 60 تا کلمه کلیدی و این 60 تا کلمه کلیدی دوباره همینجوری شاخه‌ای شما رو بزرگ میکنه و دستتون رو توی تولید محتوا باز میکنه و شما کلماتی رو انتخاب کردین، کلمه کلیدی هایی رو انتخاب کردین که کاملا آنالیز شدن. یعنی مثلا فهمیدید که اوکی اینجا سختی کلمش کمتره اما رقبا توش مانور ندادن، پس من میتونم اول باشم. اینجا اصلا راجع به این تولید محتوا نشده، اینجا تولید محتوا شده اما تولید محتوا من یونیک‌تر خواهد بود. و با استفاده از همه این کلمات کلیدی که پیدا کردین و یه برتری نسبت به رقبا داخلشون داشتین، میتونید کمک بگیرین که اون کلمه کلیدی اصلیتون که آقا رقبا هم خیلی خفن توش فعالیت کردن، کلمه کلیدی سختیه، محتوای شما هم حداقل الان محتوای خیلی غنی و یونیکی نیستش، اما شما با استفاده از همه اون کلمات کلیدی اتوریتی سایتتون یا مثلا اعتبار سایتتون برای گوگل میارید بالا. بعد کم کم گوگل به همه صفحات شما رتبه میده. دیجیکالا رو مثال زدم. الان دیجیکالا یه صفحه جدید بسازه، یه محصول خرس اسباب بازی فرض کنید بیاره تو سایتش و اون صفحه رو کلمه خرس اسباب بازی حتی سئو هم نکنه رتبه میگیره. اما شما کل فعالیتتون راجع به خرس اسباب بازیه. اگه تونستین رتبه بگیرین تو هفته اول، اما دیجیکالا تو یه روز شما رو میزنه. چرا؟ چون که فعالیتش روی عبارات دیگه، روی چیزهای دیگه تو این سابقهش برای گوگل ثبت شده. مثالش رو برای کانال خودم زدم. من اگه ویدیو منتشر کنم به نام آموزش نصب ویندوز 10، حداقل تو سال 402 همون 2-3 روز اول میاد رتبه 1 یوتیوب قرار میگیره. اما اگه همکاران من مثلا که 50 تا ساب دارن، 100 تا ساب دارن، 1000 تا ساب دارن، اینها ویدیو منتشر بکنن، دیگه نمیاد تو رتبه اول قرار بگیره، میاد تو رتبه 7 و 8 قرار میگیره و به مرور اگه فعالیت اونا اوکی بود، نمیدونم گوگل یا یوتیوب اونا رو پسندید، کم کم رتبه‌هاشون پلکانی میره بالاتر. اما وقتی اتوریتی سایت بالا باشه، یعنی سابقه سایت برای گوگل یا یوتیوب مناسب باشه، رتبه‌های بهتری به ویدیوها یا محتواهایی که منتشر می‌کنید تو همون بعد انتشارش میده. خیلی وقتا تحقیق کلمات کلیدی درک کردن مخاطبه. تو جلسه قبلی هم گفتم این همه چی ابزار نیست. سئو یعنی متوجه بشی که اون هوش مصنوعی که پشت گوگل هستش، الگوریتماش چجوری دارن تغییر میکنن، انسانی دارن تغییر میکنن. پس تو هم باید از هوش انسانیت بهره ببری برای اینکه رفتار کاربر رو تجزیه تحلیل کنی. خیلی جاها فقط استفاده از عقله، خیلی وقتا استفاده از فکره. یعنی خودت باید تحلیل کنی با خود. پس الان کاربرا اینو احتمالاً بیشتر سرچ کردن، پس منظورشون از سرچ کردن این بوده، پس احتمال داره فلان عبارات هم سرچش بکنن، پس فلان عبارت اگر من اینجوری کار بکنم روش، مثلا بتونم روند تولید محتوا اونجوری بذارم که مخاطب به هدفش برسه، جواب میگم دیگه. کاری ندارم الگوریتم گوگل اینه اونه اینه، نمیگم تأثیری نداره ها، واقعا خیلی تاثیر داره، ولی اصل قضیه اینه که شما اون محتوا رو برای کاربر تولید کنید.
دقیقاً هوش مصنوعی هم که پشت گوگل هستش داره کاری انجام میده که هوش مصنوعیش بیشتر نزدیک بشه به هوش انسانی. حالا که شما هوش انسانی دارید از این استفاده کنید برای اینکه تحلیل رو انجام بدین و در کنار این تحلیل باید از ابزارهای قوی هم استفاده کنید که توی جلسات بعدی ابزاراشو معرفی میکنم. تو قدم بعدی میخوایم معیارها و اصطلاحاتی که داخل کیورد ریسرچ یا تحلیل کلمات کلیدی وجود داره رو با هم دیگه بررسی کنیم. ما برای سنجش کلمات یا عبارت‌های کلیدی یه سری معیار داریم و یه سری اصطلاح هم واسش به کار میبریم که اینا رو باید بدونید. یکی از معیارهای اندازه‌گیریمون سرچ ولوم یا حجم جستجو. سرچ ولوم یا حجم جستجو نشون میده که یک کلمه کلیدی چقدر جستجو میشه. این معیار به تعیین محبوبیت و تقاضای یک کلمه کلیدی خاص کمک میکنه. معیار بعدی که توی تحقیق عبارات کلیدی یا کلمات کلیدی داریم بحث رقابته. یعنی شما تو حوزه‌ای که دارید فعالیت میکنید چند تا رقیب دارین که به قدرت شما یا حداقل یکم بیشتر یکم کمتر دارن روی سئوشون کار میکنن. اگر من سایت فروش کفش آدیداس دارم، بعد ببینم چند تا فروشگاه دیگه هم اومدن وبسایت زدن و روی سئوی وبسایتشون دارن با همون قدرت یا پایینتر یا بالاتر فعالیت میکنن. پس توی تحقیق کلمات کلیدی ما باید رقبای خودمون رو بشناسیم. اگه سایت فروش عسل دارید باید ببینیم که چه سایت‌های دیگه‌ای هستن که رو فروش عسل دارن کار میکنن. اگه سایت فروش دوربین دارید باید ببینید چه سایت‌های دیگه‌ای هستن که رو فروش دوربین مثل شما دارن کار میکنن یا سبک شما دارن کار میکنن. همه اینا خیلی موثره که شما وقتی تحقیق کلمات کلیدی دارید انجام میدید بتونید بین اون کلماتی که انتخاب کردین اولویت بندی انجام بدید. پس بحث رقابت رو بخوایم جمع کنیم، هر چقدر رقابت بیشتر باشه اون کلمه کلیدی دشوارتریه اکثرا. بازم میگم از فکرتون باید استفاده کنید و وقتی هم رقابت دشوارتر باشه رتبه بندی خیلی سخت‌تر انجام میشه. بعضی وقتا ما وقتی کلماتمون خیلی سخت میشن یا دوست داریم که زود به نتیجه برسیم باید روی اون کلمات تبلیغ انجام بدیم یا مثلا گوگل ادز بریم. توی تبلیغ رفتن یه اصطلاحی وجود داره CPC Cost Per Click، یعنی هزینه به ازای کلیک کردن هر مخاطب چقدر. در اصل هزینه برای هر کلیک یه معیاره برای میانگین مقدار هزینه‌ای که یک تبلیغ دهنده برای یک کلیک روی یک تبلیغ که توسط یک کلمه کلیدی خاص فعال شده حاضر پرداخته. این معیار تقریبا میتونه ارزش تجاری یک کلمه کلیدی رو نشون بده. یعنی چی؟ یعنی مثلا شما توی صفحه اول گوگل سرچ میکنید، مثلا وسط خیابون گیر کردین و ماشینتون خراب شده، سرچ میکنید تعمیرات ماشین یا مثلا سرچ میکنید امداد خودرو. خب حتما میدونید کلی سایت هستن که اومدن روی این کلمه سئو کردن. اینا به کنار یه سری سایت دیگه هستن که اومدن تبلیغ رفتن روی این کلمه. یعنی اگر کاربری سرچ کرد امداد خودرو، آقا منو بیا اول نشون بده. یکی دیگه میاد تبلیغ میگه اول پره، مثلا اگه میخوای اول نشون بدی باید قیمت فلان بدی، پس میگه اوکی منو دوم نشون بده، منو سوم نشون بده. یهو میبینی تو 4-5 تا اول تبلیغه. کاست پر کلیک هزینه‌ایه که اون شرکت امداد خودروه به گوگل پرداخت کرده که من روی این تبلیغ کلیک کنم. مثلا میبینید کاست پر کلیکش ممکنه که برای هر تبلیغ $1 باشه. یعنی من که کلیک بکنم اون شرکت $1، مثلا اون امداد خودرو $1 از اعتبارش داخل گوگل کم میشه، اعتبار مالیش کم میشه. مثلا $100 فرض کنید $200 اعتبار مالیشو شارژ کرده که مثلا 100 نفر روش کلیک بکنن، یعنی به ازای 100 نفر تبلیغ داده بوده به گوگل. پس کاست پر کلیکش چقدر میشه؟ میشه $1. پس ارزش کلمه امداد خودرو مثلا $1. اگه کسی تعمیرات موبایل و کلمه‌شو بخواد اد بره مثلا چقدره؟ ممکنه مثلا 90 سنت باشه، مثلا ممکنه که $1.5 باشه. پس CPC به ازای هر کلمه کلیدی که کاربر سرچش میکنن متفاوت. یکی از اصطلاحات دیگه که داریم اینه که اون کلمه کلیدی که انتخاب میکنیم چند بخشیه. اگه مثلا 3-4 بخشی بود همون بحث کلمه کلیدی دوم دراز میشه که توی جلسه قبلی بهتون گفتم. و خب معمولا کلمه کلیدی دوم دراز داخلشون رقابت کمتر. مثلا چی؟ خرید کفش آدیداس اصل، خرید کفش آدیداس استوکدار. وقتی چند بخشی میشه قاعدتا سایت‌ها که روی این عبارت مانور دادن میاد پایین‌تر. مورد بعدی که می‌خوایم راجعش صحبت کنیم جدول کلمات کلیدیه، جدول کیورد ریسرچ که کامل یه ویدیو اختصاصی براش دارم. در اصل ویدیو بعدیه که باید تماشا کنید و لینکش رو این بالا براتون میذارم و انتهای ویدیو هم بهتون
معرفی میشه. اما جدول کلمات کلیدی رو الان ببینیم مثلا چی هستش. جدول تحقیق کلمات کلیدی جدوله معمولا شامل چند تا ستونه مثل حجم جستجو، رقابت، CPC و معیارهای شخصی سازی شده که میتونید برای ایجاد کردن جدول تحقیق کلمات کلیدی از اکسل استفاده کنید یا مثلا گوگل شیت یا هر ابزاری که به شما جدول ارائه میده. خب وقتی با اصطلاحاتش آشنا شدیم الان باید ببینیم که آقا از کجا ایده بیاریم برای کلمات کلیدی. اصلا کلمات کلیدی از کجا بفهمیم چی به چیه؟ از 3 تا روش میخوام بهتون بگم. اولین روش که بهتون قبلا هم گفتم استفاده از ذهنتونه. خیلی وقتا شما و کارفرما باید تشخیص بدین که چه کلمات کلیدی احتمالاً توی حوزه کاری شما هستش و مخاطب اون رو سرچ میکنن. مثلا یکی از راههایی که این کارو انجام بدین ببین که اوکی من دارم کفش میفروشم دیگه، کفش حرفه‌ای دارم میفروشم. معمولا اگه من باشم بخوام کفش بخرم تو اینترنت چی میزنم؟ آفرین، خرید کفش، قیمت کفش. خب اگه من کفش ورزشی بخوام چی میزنم؟ خرید کفش ورزشی، قیمت کفش ورزشی. 5 تا الان کلمه کلیدی به دست آوردم. دیدین؟ حالا این 5 تا رو شما کن 10 تا و هر کدوم از 10 تا با استفاده از ابزارهایی که توی ویدیو بعدی بهتون میگم ببین چقدر گسترده میشه. هر کدوم از اون مثلا 50 تایی که به دست اومده رو دوباره بریز تو ابزارا، کلی کلمه وجود میاد. تا اینجا بس دیدی؟ قفل نشو آقا من نمیدونم کلمه کلیدی برای سایتم چیه، نمیدونم چیکار باید انجام بدم. اصلا قفل نشو. اگه با این قدم اولش اوکی بودی بریم قدم بعدی. پس قدم اول شد ذهن خودت. قدم دوم میشه تحلیل رقبا. آقا من برم ببینم رقیب‌هام چه کلماتی کار کردن، تو چه صفحاتی اولن، تو چه صفحاتی دومن، رو چه کلماتی اومدن تبلیغ رفتن، رو چه کلماتی اومدن رتبه‌های خوبی به دست آوردن، چه محتوایی ساختن. اصلا شما رقیباتون رو به اندازه‌ای که پیگیر خودتون هستید باید پیگیرشون باشید، چون که اونها هم احتمالاً یه تیم سئو پشت قضیه دارن و دارن فعالیت میکنن و همونجوری که اونا ممکنه از شما الگو بگیرن شما هم از اونا باید ایده بگیرید. قدم سومش تو این قضیه این که از کجا ایده بگیریم میشه ابزارهامون. ابزارهای زیادی وجود دارن، چه ایرانی چه خارجی. خود گوگل ترند، گوگل کیورد پلنر داخل ابزار مثلا گوگل ادز، گوگل سرچ کنسول یا گوگل آنالیتیکس سایتتون بعضی وقتا کاربرا چی سرچ کردن تا به شما رسیدن رو بهتون میگه. البته خیلی دقیق نیست ولی میتونید ازش یه سری دیتا استخراج بکنید. خب حالا وقتی ما فهمیدیم که این کلمات کلیدی چی هستن، پیدا کردیم کلمات کلیدیمونو، یه سری دیتا هم ازشون استخراج کردیم با استفاده از ویدیو بعدی، ما باید بریم ارزیابی بکنیم ببینیم دیتاهایی که استخراج کردیم ولیدیتن یا درستن، تایید شده هستن یا بعضی از دیتا پرت بوده. پس ما به یک ابزار نباید اکتفا کنیم. مثلا خرید کفش ورزشی رو شما اومدین میزان جستجوش رو تقریبا تو ماه بررسی کردین. بازم میگم ابزارهاشو توی ویدیو بعدی معرفی میکنم چون خیلی زیادن. اما حالا وقتی این سرچ ولومش رو میزان جستجوش حجم جستجوش رو بررسی کردین باید برید داخل ابزار گوگل کیورد پلنر ببینید که آیا واقعا سرچش همینقدر بوده. دیتایی که مثلا تو ابزار X بود تو ابزار Y هم تقریبا تو همون رنجه. اگه خیلی فرق داشت به یه ابزار دیگه مراجعه کنید ببینید کدوم یکی از این ابزارها به واقعیت نزدیک‌ترن. قدم بعدیش میاد تو حوزه رقابت. وقتی شما خرید کفش ورزشی رو انتخاب کردین به عنوان کلمه کلیدیتون باید خودتون رو سرچش کنین و ببینید که چند تا از رقیباتون توی اون کلمه فعالیت قوی داشتن. مثلا تونستن به صفحه اول برسن، حتی تونستن به رتبه اول برسن. کدوماشون از دیجیکالا اومدن بالاتر، کدوماشون از مثلا سایت‌های خیلی مطرح اومدن بالاتر، چه کاری انجام دادن. اصلا فعالیت کردن به صورت متمرکز روی اون کلمه کلیدی الان برای شما درسته؟ یعنی رقابتش جوری هستش که شما بتونید بیاید بالا، یا اینکه باید همون استراتژی اولیه رو پیش ببرید روی کلمات دیگه کار بکنید تا این دایره کلماتتون بزرگ بشه، حالا بعداً روی این کلمات که کار بکنید باقی کلمات اینو میکشن بالا. باید اینو دقیقاً بررسی کنید. سایتایی که معمولاً برای تحلیل رقبا میتونید استفاده بکنید که پرداختی هستن و دلاری هستن، سایت سمراشه و سایت ماز هم میتونید برای این کار استفاده کنید. MOZ. بعضی میگن موز، بعضی میگن ماز. واقعا اسم عجیبی داره. حالت سومش هم اینه که کلا برای فرآیندش از چند تا ابزار استفاده کنیم. یعنی مثلا خود همون سایت ماز که بهتون گفتم و سایت سمراش که بهتون گفتم با استفاده از دیتابیسی که مثلا تو این چندین سال جمع کردن و همچنان دارن جمع میکنن، بازم روی عبارت فارسی خیلی دقیق نیستن، بخاطر همین از چند تا ابزار استفاده بکنید. اما به هر حال روی دیتابیسی که جمع کردن شما وقتی کلمه کلیدی مثلا خرید کفش ورزشی رو سرچ میکنید داخلشون وارد میکنید بهتون سرچ ولوم میده، توی ستون دیگه بهتون مثلا سختی کلمه رو به صورت حدودی میگه و حالا موارد دیگه‌ای که تو دیتابیسشون هست.
از این ابزارها میتونید استفاده بکنید، ولی خب میگم شما باید دیتایی که در نهایت از اینها هم به دست میارید رو ولیدیت کنید. خیلی خب توی این ویدیو پس چی گفتیم؟ راجع به تحقیق کلمات کلیدی صحبت کردیم که اصلا تحقیق کلمات کلیدی چی هستن، به چه نکاتی باید توجه بکنیم و توی ویدیو بعدی که خیلی ویدیو مهمه، یعنی تا اینجا دوره مهمترین ویدیو بعدی هستش، راجع به این قضیه صحبت کردیم که چجوری باید تحقیق کلمات کلیدی رو شروع بکنیم. اگه این ویدیو برات مفید بود خیلی خوشحال می‌کنم ویدیو رو لایکش کنی و از این نکته پایین کانال رو سابسکرایب کنی. توی ویدیویی که این کشیم بالا براتون میاد بحث همون آموزش تحقیق کلمات کلیدی رو گفتم و توی ویدیویی که این کشیم پایین براتون میاد بهتون آموزش تحقیق کلمات کلیدی با ابزارهای رایگان گفتم. ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا